داشت میرفت به تور سینا برای مناجات. در بین راه کسی رسید، شروع کرد شیک کردن، التماس کردن و به تعبیر ما خیلی با یک ازولابه‌ای گفت من گناه کردم، گناه بدیم که و میری از خدا بخواه از من بگذاری. بعد گناهشو گفت بسته موسی چیکار کرده. از موسی رفت و یادشم بود، عرض کرد به خداوند که آره این جلوه رو گرفت و خلاصه روزش میطلب و مشمول رحمت و مغفرت قرار. خطاب رسید به از موسی، من بخشیدم فقط برو بهش بگو من از تو یک گله دارم. گلم اینه که چرا به تو گفت اینو، چرا به تو که تو مطلع بشی، که هر وقت چشم تو بیفته خجالت بکشی. من نمیخوام به این که بنده من کسی خجالت بکشی.